یکی از منافقین از اصحاب پیغمبر خدا در زمان پیغمبر خدا، آخه این منافق است خودشو مسلمان گذاشته بود دیگه، یظهر الاسلام و یبطن الکفر، این رفت یه قسمتی از یهودی که اطراف مدینه بودن بی سبب بی جهت، اونا یهود مسالم بودن، کاری نداشتن، جنگجو نبودن، جنگ نکرده بودن با پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، این رفت با یه عده‌ای، این منافق با یه عده‌ای رفت با اونا جنگید، یه عده‌شون رو کشت و اموالشون رو برد و خبر به پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله رسید. پیغمبر خدا اولی که شنیدن به درگاه الهی عرض کردن خدایا من تبری میجورم از این شخص. این را در عموم اصحابشون، در عموم مردم گفتن، یعنی خدایا من اینو نفرستاده بودم، من به این نگفته بودم، من به این اجازه نداده بودم، این از خودش رفت این کارو کرد. بله، صحیحه محمد بن مسلم یا موثقه کالصحیح. پیغمبر خدا اول اعلان براءت ازش کردن، من بریئم خدایا از این. بعدش امیرالمؤمنین علیه السلام را طلبیدن، پیغمبر خدا یک صندوق طلا به امیرالمؤمنین دادن، گفتن یا علی تو برو تدارک کن این کارا که این کرد.